آقای جواد شهرستانی شهردار پایتخت برای دومین بار دعوت ما رو پذیرفتن و تشریف آوردن به استودیوی رادیو تلویزیون 2. خیلی من تشکر میکنم از شما، چرا که اولین بار در این برنامه شرکت فرمودین و خیلی راحت هم تشریف آوردین. یعنی من خواهش کردم از شما و شما هم قبول فرمودین، چون ما یه مقدار گرفتاری زیادی داریم برای دعوت از مسئولان محترم. در حال ما از ساعت 8 ما شروع کردیم، 1 ساعت و نیم وقت داریم در این برنامه که کامل مسائل شهری رو با توجه به اهمیت اون بررسی بکنیم و سوالای زیادی هم شما هموطنان عزیز و به خصوص همشهریان عزیز مطرح بفرمایید. همونطوری که آگاه هستیم واحد سیار ما در پارک پهلوی خیابان شاهرضا چهارراه پهلوی مستقر شده. تلفن‌های ما طبق معمول 29287 و 29288 هستند. خواهش می‌کنم که تلفن‌های دیگه سازمان رو اشغال نفرمایید. من در اول برنامه اشاره میکنم که روزنامه‌های پایتخت به پیشباز برنامه طبق معمول رفتن و این بار البته روزنامه کیهان این کارو کرده و با تیتر بزرگی که آقای شهردار چرا به جای آسفالت اساسی لکه‌گیری میکنید شروع کرده و البته قسمت بیشتری از گزارش روز خودش رو به این مسئله اختصاص داده و همینطور اشاره کرده به برنامه اول ما با جناب شهردار در مورد وعده هاشون که نوشته البته از تمام این وعده ها فقط یکیش عملی شده که اون هم مربوط به شمس‌آباد بود. خب به هر حال به من هر موقع خواهش میکنم همکاران من اطلاع بدن که چه موقع واحد سیار ما آماده هستن که آقای منتصری شروع بکنن اولین سوال رو از واحد سیار. با توجه به اینکه همکاران ما آقای نفیسی‌فر و آقای شیخی در اینجا هستن و سوالات و نظریات مردم رو از 1 ساعت و نیم پیش واقعا نشستن اینجا و سوالا رو میگیرن، خواهش میکنم از آقای نفیسی‌فر اولین سوال رو مطرح بکنن. بله، عده زیادی از اهالی و ساکنین خیابون نواب تلفن کردن و گفتن که حدود 40 ساله که این خیابون در طرح اصلاحی قرار داره، ولی ساکنین این خیابون هنوز در بلا تکلیفی و سردرگمی موندن که آیا میتونن تجدید بنا کنن و احیانا ساختمانشون رو مجددا بنا کنن و ترتیب این خیابون چی میشه، ساکنان چه کار باید بکنن. سلام عرض میکنم و قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدم اجازه بدید که عذر میخوام، من اول از شما حقیقتش اجازه نگرفتم که سوال مطرح بشه، بدین که اینقدر وقت ما کم بودش در برنامه‌های پیشین که من عادت کردم یه مقدار تون و بگم این خلاصه، ولی الان هم همینطور خلاصه جواب بفهمیم منتها وقتمون بیشتره. بس البته اجازه خواهید داد که من سوال معمولا خلاصه جواب میدم، ولی در حدی که لازم هست باید توضیح داده بشه تا اینکه پاسخ سوال کننده واقعا در حدی باشه که اون روشن بشه و تکلیفش هم روشن بشه. عرض کنم که قبل از اینکه به این سوال جواب بدم در مورد مطلبی که فرمودید در روزنامه نوشته شده که یکی از وعده های من انجام شده، حالا حتما به موقعش سوال خواهید کرد یا طرح خواهید کرد. من هیچ وقت وعده ای رو نمیدم که انجامش ندم. ما حالا در موقعی که مسائلی که اون تشریح کرده سوال کردید جواب خواهم داد. اما در مورد این خیابان نواب به طوری که اطلاع دارید ما خیابان هایی که شاهراهامون یا خیابانامون اکثرا میاد به یک نقطه متوقف میشه. یکی از اونها پارکوی وقتی میاد به خیابون شاهرضا که میرسه تقریبا در اونجا محدود میشه و این حتما باید ادامه پیدا بکنه و در امتداد نواب بیاد پایین تا برسه و وصل بشه به خیابان انوشیروان دادگر. اگر چون بله این نقشه رو اگر ممکنه، این نقشه جامعه شهر تهرانه اینطوره؟ بله این نقشه شهر تهرانه که شاهراه‌هایی که پیش بینی شده در آتی ساخته بشه روی این نقشه مشخص شده. الان اگر ملاحظه کنید پارکوی از بالا اگر نشون بدید اون یکی اون خیابون ملک یکی بعد بله این پارکوی که میاد پایین میاد میرسه به خیابون شاهرضا بیاد پایین، اونجایی که رنگ قرمز شروع میشه این خیابان نوابی
که میاد و به سمت شرق میپیچه، وصل میشه به انوشیروان دادگر چپ. این قسمت بولوار انوشیروان دادگر در جنوبه که اگر این ارتباط وجود نداشته باشه مسلماً مشکل خواهد بود. مردمی که از شمال به جنوب میخوان بیان گرفتار خواهند بود. بنابراین این خیابون به این علت در طرح و الان جزء برنامه ماست، منتها زمانی که به اصطلاح پروژش به طور قطع آماده شد اجرا میشه. بله، تشکر میکنم. آقای شیخی شما اگر ممکنه سوالی رو مطرح بفرمایید. خواهش می‌کنم. عده زیادی سوال کردن در مورد گرفتن مالیات سالانه از اتومبیل‌ها در تهران با این انگیزه که خرج این عواید در راه بهبودی رفت آمد ماشینا در سطح شهر بوده، ولی شهرداری با اون صورت عملی که در جمع‌آوری به موقع مالیات داره در رفع مشکلات ترافیک به خرج نداده و بنابراین موارد خرجی مالیات چگونه خواهد؟ بله. عرض کنم که البته مردم حق دارن که عجله داشته باشن، ولی بایستی توجه بکنن که واقعا برنامه هایی که برای اصلاح ترافیک شهر تهیه شده این اجراش زمان میخواد، بلافاصله امکان نداریم و ما از این بچی که از بابت مالیات اتومبیل ها گرفتیم از این محل اتوبوس خریدیم و چند تا شاهراه الان مشغول هستیم. که اتفاقا توی این روزنامه یکی از این موارد بهش اشاره شده که من وعده کردم که 3 تا شاهراه در شمال شهر و 2 تا راه کمربندی در جنوب ایجاد بکنیم. بله. الان به طوری که روی نقشه ملاحظه میکنید یکی شاهراه دوگل که الان دست مقاطعه کار و مشغول ساختمان، اتفاقا مقاطعه کارش هم شرکت راه ساختمان مقاطعه کار خوبی است و من فکر میکنم کارش سریع انجام بشه. دوم شاهراه 76 متری شهرستان که به طوری که ملاحظه کردید این اتوبان ایوبی، همین که از به عنوان اتوبان کرج هم اسم برده میشه، وقتی میاد میرسه به یک محلی که به کلی قطع میشه و بایستی تمام ترافیکی که به اونجا میان بیان توی میدان ونک. ولی این شاهراه 76 متری با پلی که روی پهلوی و بزرگراه میخوره این قسمت اتوبان رو ادامه میده، میره تا شرق تهران و میرسه به تهران پارس. این قسمت هم الان مقاطعه کارش انتخاب شده و شرکت اصغرزاده است که از شرکت‌های خوبی و کارش شروع کرده و قسمت سوم اتوبان داریوش کبیری که اتوبان داریوش کبیر هم به طوری که در جلسه قبل هم من خدمتتون عرض کردم که خیلی مردم حساسیت دارن روی این پل سید خندان که گفتم این پل سید خندان شما فرموده بودین جناب شهرستانی که در مرداد ما آخر مرداد فرموده بودین که شب عید آماده میشه در سال گذشته تا اونجایی که من به خاطر نه به نوارش هست. اگه اجازه بدید نوارش بذارن. من خدمتتون گفتم در مرداد ما و هیچ اشتباهی فرمودین احتمالاً در شب عید آماده خواهد شد، ولی مثل یک پروژه قرار داره. نه به هیچ وجه. عرض کردم در مرداد ماه این آماده میشه و اشکال کارش هم این است که بعد از اینکه آماده شد ادامهش طوری است که گرفتاری داره. یعنی این اتوبان داریوش یا شاهراه کوروش این شاهراه پروژش اون مهندس مشاوری که داشته اون مهندس مشاور کارش انجام نداد، ازش خلایت شد به مهندس مشاور دیگه دادیم و گفتم پشت این چیز به اصطلاح پل به کلی راه قطعی و ما راه ارتباطی خواهیم داد به خیابان آهنگ و خیابان نوبخت، به خیابان آهنگر و نوبخت و بنابراین مبدأش اگر سید خندان بگیریم به مقصدش که که به اون 2 تا خیابان وصل میشه به طور موقت عبور از این 2 خیابان خواهد بود و این کار انجام شده و تا آخر مرداد این پروژه تمام میشه و پل اواخر مرداد افتتاح خواهد شد. حالا میتونیم بگیم 31 مرداد انشالله. بله.
و بنابراین یکی از این شاهراه‌ها هم که در شمال وعده کردیم همین داریوشه که این هم به مناقصه گذاشته شد و مقاطع کارش هم تعیین شده، شرکت ملی ساختمان و جمع هزینه و قسمت جنوب هم انوشیروان دادگر در قسمت جنوب این پروژه هم مقاطع کارش مشغول کار هست که پلدشته و یکی هم کمربندی جنوب تهرانه که این کمربندی رو وزارت راه مشغول ساختمان مسیرش داره آماده میکنه و فعلا از قسمت شمال غربی تا جاده ساوش در امسال شروع میشه و بعد ادامه پیدا میکنه. بنابراین هر 5 شاهراهی که برزتون در اون جلسه رسوندم هر 5 شاهراه کارش عملا شروع شده و نه ای که بگیم بعد از این شروع خواهد شد و جمع اعتباری که جمع این قرارداد در حدود 600 میلیون تومان هست و بنابراین این یکی از وعده هایی بوده است که روزنامه نوشته عمل نشده. خوشبختانه اینجا باید برستون برسونم که عمل شده. خب این یکی از وعده. خواهش. خب در مورد اینکه برای جلوگیری از بالا آمدن آب‌های زیرزمینی جنوب شهر فرموده بودین در تمام شهر چاه‌های عمیق حفر میشن. این ارتباط به اون نقشه نداره. بله. عرض کنم که در مورد این برنامه ما قرار هست که با وزارت البته نیرو 22 تا چاه عمیق حفر بکنیم. بله. که از این 22 تا 12 تاش تا به حال حفر شده است. بله. و 6 تاش در شمال شهری. بله. اگر اجازه بدید محل‌هاش هم بگم خدمتتون که برای اینکه از لوله کشی آب شهر ما استفاده نکنیم این چاه را اغلب در محل‌های زدیم که برای پارک‌ها مفید بوده باشه. یکیش در پارک فرح، یکی در پارک کریم خان زنده، یکی در 25 شهریور نارمک، یکی در عرض کنم که چیز است ابتدای پارکوی که وارد میشیم در فرهزاد در اونجاست و یکی هم همین مقاطع کاری که عرض کردم 76 متری شهستان ری برنده شده در اونجا برای کار خودش داره حفر میکنه که بعد به شهرداری واگذار میکنه. ولی کاری که از این مهمتر بود ما برای شمال شهر کردیم 16 تا قنات است که در شمال شهر هست که در حدود 50 کیلومتر طول ایناست و این رایروبی کردیم و آبی که از این قنات ها بیرون می آمد در حدود 18 سنگ بود که این به 32 سنگ یعنی حدود 800 لیتر در ثانیه رسیده است و به این ترتیب ما فکر میکنم که این وعده دوممونم ما البته از 22 تاش خب 12 تاش. خب این میدونید که یعنی آنن که نمیشه که ما گفتیم این کار رو انجام میدیم و واقعا و نیاز هم نبود. بدونید ما عجله روی این کار نداشتیم برای که اگه برزتون رسیده باشه آب در جنوب سطحش 5 متر رفت پایین و حتی ما یه قدری واهمه داشتیم که این با این سرعت آب که سطحش میره پایین یه وقت اشکالی از نظر خراب شدن منازل در اونجا چون منازلش هم یه قدری طبق اصول ساخته نشده از این جهت مشکلی برای اون منازل پیش نیاد چون میدونین یک دفعه وقتی نشست این محلی که آب اون رو گرفته این آب که در اونجا وجود نداشته باشه و تبخیری هم که ایجاد میشه یک فضای خالی ایجاد میکنه و خانه ها نشست. بنابراین این برنامه هم اجرا شده و هیچ مشکلی درش. خب قبل از اینکه به وعده های دیگه بپردازیم واحد سیار ما آماده نیست، اشکال فنی پیش آمده. بله خب انشالله هم موقع آماده شد فقط به ما اطلاع بدین. اگه مکالمه تلفنی هم احیانا هستش خواهش میکنم. بله آقای نفیسی فرد شما پس سوالی رو مطرح بفرمایید. خواهش میکنم. بله دی سوال کردن که شهرداری سال گذشته برای اجاره دادن خونه‌های خالی این وصیه رو به عهده گرفت و مردم
با پر کردن پرسشنامه و گرفتن نوبت امیدوار شدن به این مسئله، ولی شهرداری یه دفعه این مسئله رو به طور جدی دیگه دنبال نکرد. سوال کردن که آیا اجاره خونه‌های خالی واقعا قطعی خواهد شد امسال و صاحب خونه خواهند شد یا احیانا اگر شهرداری این کارو نخواهد کرد چه مؤسسه یا چه سازمانی دیگری این امر رو به عهده خواهد گرفت؟ ملاحظه کنین کار جدی گرفتن یا نگرفتن من نمیدونم که منظور چی هست. ببینید هر کاری چرا وقتی یک قانونی گذشت ما وظیفه داریم که این قانون رو اجرا بکنیم، اما فکر میکنم بهترین طریق اجرا این است که از راه صحیح این عمل بشه. اولا این آیین نامش در آخرینش در فروردین گذشت و تا زمانی که اون آیین نامه به تصویب نرسیده باشه ما کاری نمیتونیم بکنیم. در ثانی ما از خود مردم خواستیم که اول بهتر از همه این است که با هم توافق کنن. اگر خود مردم با هم این برنامه رو اجرا کنن هیچ نیازی نداره که شهرداری وارد این برنامه و این عمل بشه، چون منظور اصلی این قانون این است که خانه خالی نباشه و مردمی هم بی خانه نباشه. بعد از این که ملاحظه کردید یک قضاوت‌های خیلی پیشاپیش هم شد که نمیدونم شهرداری میخواد منازل مردم رو ارزان قیمت کنه، شهرداری مأمورینش اینجور عمل خواهند کرد. به هر حال ما بهترین راه حلی هم که برای ارزیابی این خانه ها و تعیین تکلیفش دیدیم این است که کارشناسان دادگستری برن این ارزیابی بکنن. البته مشکلاتی هم گاهی پیش میاد برای که بعضیا ممکنه دلشون نخواد که بگذارن کارشناس بیاد فکر دیگه ای داشته باشن. اینها چون به قانون آشنا نیستن، در حالی که در قانون پیش بینی کرده که اگر یک کسی منزلش میخواد اجاره بده شهرداری اشتباها میگه این منزل تو خالیه، این میتونه اعتراض بده میاد در کمیسیون. ولی آقای شهرستانی من این تا اینجا یعنی من فکر میکنم که به هیچ وجه اگر کسی نخواد خونه‌ش رو اجاره بده نمیتونه کسی حتی شهرداری یا جای دیگه این کارو بکنه. من فکر میکنم چون به هر حال بله من فکر میکنم به این دلیل که اگر بهانه اسمشو بشه گذاشت میگن که مال فلان فامیله یا مثلا پسرم یا دخترم میخوان زندگی بکنن به این صورت. شما یعنی نه اینجور بهانه ها رو نمیتونن بیارن برای که اونها این دلایل رو میارن. یک کمیسیونی است که کمیسیون ماده 8 است که این کمیسیون نماینده استانداری هست، نماینده وزارت مسکن، نماینده انجمن شهر، نماینده بازرسی شاهنشاهی است، نماینده دادگستری است. دلایلش میبینی، دلایل شهرداری رو میبینی. خب حالا اگر دلایلش منطقی باشه اون کمیسیون رأی میده میگه که حرف شما حساب، اگه منطقی نباشه رد میکنه. حالا یک مالکی حاضر نیست مثلا یک مستاجر داشته باشه و شهرداری هم به هر حال میگن که طبق قانونی که فرمودین باید یک اجاره نشین بیاد. فکر نمی کنید که به هر حال دو نفری که در یک خانه زندگی میکنن و اون شخصی که مستاجر یا به قول خود مالک مستاجر اجباریه میتونه این روابط رو حفظ بکنن و هیچ ناراحتی براشون پیش نیاد؟ الو گوشی خدمتتون خوش. عرض کنم که معمولا این خانه ها مالک و مستاجر پهلوی هم غالبا نیستن مگر در آپارتمان ها. در آپارتمان ها هم چون معمولا آپارتمان ها تعداد مستاجر زیاد هست من فکر میکنم که در ابتداش ممکنه کمی ناراحت باشی، ولی بعد فکر نمی کنم که این حالت پیش بیاد. این بستگی داره بیشتر به اخلاق این دو طرف. اگر مستاجر آدم خوبی باشه ولی اگر ریشه مسئله اینه که دوست نداره مثلا مستاجری بیا دوست داره مثلا دو طبقه خونش یا سه طبقه خونش خودش زندگی، یعنی مثلا اتاق مهمون خونش رو 4 تا داشته باشه. بله ولی این رو باید توجه بکنه، حتما هم توجه میکنه که این مقصر در این موقع اگر مقصری وجود داشته باشه مقصر مستاجر نیست. مقصر این است که یک عده از مالکین بد عمل کردن، منزلشونه به اجاره ندادن، چون قانون در این گونه مواقع برای این است که واقعا اگر یک عده خوب عمل نمیکنن و عده دیگه گرفتار میشن این قانونی بیاد بین این دوتا و حاکم بشه. پس اسم نمیشه گذاشت تقصیر، یعنی قانونی هست، یعنی میتونن مثلا یکی حاضر نشد به زور وادارش بکنن یا
به حکم قانون. حتما این ببینید همین اصلا ما فقط روشن قانون بشه. قانون برای این است که اگر یک کسی بله. یک کار اصولی رو بله. انجام نمیده، قانون اون رو موظف چون شما بکنه به فرمودین اینکه این کار اگر انجام بشه شه. گفت تقصیر، من روی این مسئله چون اصلا سوال. اعتقاد ندارم که تقصیره. واقعا اگری که مالکین منزلشونه به اجاره واگذار میکردند و مستاجر میگرفتند، معمولا این حالت پیش نمی آمد که این قانون رو بگذارن. تشکر میکنم. مثل که واحد سیارمون آماده هستش، اگه ممکنه اولین سوال رو مطرح بکنیم. آقای منتصری از واحد سیار. سلام بر بینندگان و شنوندگان عزیز. اینجا پارک پهلوی محل استقرار واحد سیاره. یا آقای اینجا تشریف دارن و سوالی دارن. آقا خواهش میکنم سوالتون رو بفرمایید. جناب آقای شهرستانی، بنده با 4000 نفر اهالی جنت آباد به نمایندگی این خانم نوری 4 سال داریم زحمت میکشیم با 5 تا 6 سر عائله، 6 سال و یک قطعه زمینی داریم به نام 100 متر. میخوایم 2 تا اتاق بسازیم، آب نمیخوایم، برق نمیخوایم. به تمام مقامات شکایت کردیم و رفتیم زحمت کشیدیم، نتیجه نگرفتیم. ما فقط استدعامون اینه از جناب عالی که لطف بفرمایید و جواز ساختمان ما یک عده مردمان بی پناه را بدهید که ما دعاگوی شما با بچه هامون، با خانواده هامون یک عمر دعاگوی شما باشیم. و بعدا هم خانم نوری نماینده خودمون از طرف اهالی جنت آباد با شما سخنرانی میکنن. خانم بفرمایید این مطلبی غیر از مطلب ایشون هست. جناب آقای شهرستانی، مردم شمال غرب تهران، جنت آباد، باغفیض و 10 شهرک دیگر به امید قول منطقی آن جناب که فرمودید اول تابستان جواز ساختمان میدهیم، چه میفرمایید؟ ضمناً مدت 6 سال است که برای خارج از محدوده در غرب تهران فعالیت دارم و از تمام تظاهرات این افراد تخلیه به دست و سرگردان را جلوگیری نمودم. صبر همه تمام شده. طی قول خودتان جواز ساختمان تا اول تیر ماه مرحمت. استدعای توجه مخصوص داریم. در برابر حق مردم چه میگویید؟ بفرمایید بسازند و تخریب نکنید تا همگی عقده‌ای و بدبین نشده اند. فخرعظم نوری. تشکر میکنم ازتون. امیدوارم. بله. عرض کنم که من یک مرتبه گفتم، دوباره هم ذکر میکنم، من قولی اگر بدم حتما عمل میشه. در این مورد خاص بنده هیچ قول ندادم که در این موقع من اجازه در مورد جنت آباد. اگر خاطرشون باشه در مورد غرب تهران به طور کلی عنوان کردم که بعد از اینکه مسائل شمال شرقی مطرح شد و روشن شد، نسبت به غرب تهران بررسی لازم به عمل میاد. اما در مورد جنت آباد بخصوص و خودشون حتما اطلاع دارن که در اونجا اصولا منطقی است که بایستی ملی میشد، یعنی جزء مناطقی است که ملی شده یا در جریان هست. ولی خب شاهنشاه و دولت این عنایت شاهنشاه عنایت کردند و دولت هم اجرای وظیفه میکنه به اینکه برای افرادی که در این قسمت ها زمین دارن و زیر 1000 متر زمین دارن بهشون زمینشون واگذار بشه که بسازن. ولی در مورد ساختمانش اول این برنامه که اجرا بشه، موقع ساختمانش باید اونجا طرح تفصیلیش تهیه بشه. پس اجازه رو دارند که بسازن، منتها به موقعی باید شهرداری اعلام بکنن. زمینشون مال خودشون در حدود زمینشون بیشتر مال خودشون خواهد بود. بله. و اجازه ساختمانش موقع خواهد بود بله. که طرح تفصیلی این نقاط مشخص بشه. فکر نمی‌کنین الان حدودی بفرمایین که اونایی که نشستن و میخوان بدونن واقعا چه موقعی زمین خودشون رو میتونن بسازن؟ نه، من نمیتونم حدود در اینجا بگم، برای اینکه میدونید این دست مهندسین خواهد بود که روی این نقاط مطالعه بکنن و طرح تفصیلی اینجا رو تهیه کنن. مثلا خود همین خانم یا اون آقا اگر بخواد خانه رو بسازه،
وقتی نقشه نداره یک زمانی طول میکشه تا اینکه این نقشهش تهیه بشه. این بستگی داره به اون مهندس که چه مدت طول بده این نقشه را آماده کنه. و چون میدونید منطقه غرب تهران یک منطقه وسیعی است، طرح تفصیلیش زمان میخواد. بنابراین هر زمان که این طرح تفصیلی اونجا آماده بشه و تکلیف اون زمین ها روشن بشه، به اینها اجازه ساختمان داده خواهد شد. بله، تشکر میکنم. الو، گوشی خدمتتون، شما سوالی رو میخواین مطرح بفهمین؟ بله، حالا شما گوشی خدمتتون. خواهش میکنم، میخواستم سوالی رو مطرح بکنم. جناب شهرستانی، سلام عرض معتقد هستم. سلام علیکم. خواهش میکنم. با مزمی که ارادت دارم به خودتون و خانواده‌تون، میخواستم به عنوان یک سرباز انقلاب شاه و ملت با جنابعالی که خودتون یک سرباز هستید صحبت بکنم. نظر لطفتون. خیلی ممنون میشم اگر بفرمایید همونطور که سال گذشته قول داده بودید راجع به سلطنت آباد سروستان دهم که این پارکینگ کامیون‌های زباله شهرداری رو که الان باعث کثافت شده اینجا و واقعا از نظر ایمنی برای مردم از نظر بهداشت ناراحت کننده است، دستوری بدین که اقدامی بشه. ولی تاکنون متاسفانه علاوه بر اینکه نشده، گسترش هم پیدا کرده و تعمیرگاهشون هم آوردن اینجا مستقر کردن. خیلی ممنون. تشکر. بله، مرسی. اینم یکی از وعده‌هاتون بود جناب شهرستانی. کاملا صحیح. تنها وعده‌ای که ممکنه عمل نشده، یعنی عمل نشده، یعنی زمان عملش شاید نرسیده، همین وعده است. خواهش می‌کنم پس توضیح خدمتتون عرض بکنم که میدونید این ماشین ها در تمام نقاط شهر یک چین پارکینگ هایی برای ماشین حمل زباله داریم و قصد من این بود، با دوستانمونم هم فکری کرده بودیم که این ماشین ها رو ببریم به مرکزی که زباله ها رو میبریم الان در اونجا و در اونجا این زباله رو دفنش میکنیم که در دو منطقه است، یکی آبلی است، یکی جاده قم. ولی بعد از اینکه کاملا بررسی شد راجع به مسئله به اصطلاح پاکسازی محیط زیست پیش آمد، ما یک برنامه خاصی برای این کار گذاشتیم و اون این است که جاروی شهر به وسیله ماشین های چیز باشه، ماشین های مکانیزه باشه، نظافت شهر مکانیزه بشه که برای این برنامه یک فیلمی هم روی این مسئله تهیه کردم. اگه شما توضیح ندارین الان میشه فیلمو بریم؟ توضیح دارم، بعدش فیلم رو بدید بهتره. پس خواهش می‌کنم الان توضیح رو بفرمایید. این ماشین های حمل زباله که زباله رو بعد از اینکه جمع آوری میکنند، که اون قسمت اولش ملاحظه خواهید کرد ماشین ها شهر جارو میکنند، زباله از نقاط مختلف جمع آوری میشه، در مخزن های خاصی ذخیره میشه و بعد میره به خارج شهر. این زباله الان جزء برنامه این است که اینها رو چکار بکنن؟ در اونجا بسوزونن و از انرژیش نیروی برق بگیرن که این قسمت آخرش با وزارت نیروست. الان وزارت نیرو این رو داده به یک عده از مهندسین و یک عده از استادان دانشگاه که این پروژه رو مطالعه میکنن طبق برنامه‌ای که اونا تنظیم کردند و در 2 هفته قبل هم یک جلسه در خدمت جناب وزیر نیرو با اینا داشتیم. تا 3 ماه دیگه محل اینها رو و نوع اینها رو مشخصاتشونه برای که به مناقصه بذاریم این رو تعیین میکنن که آیا این در 2 محل تهران باشه، در 3 محل باشه، چون به نسبت قدرتی که داره، ظرفیتی که داره، تعدادش فرق میکنه. میدونیم متوسط زباله ما نسبت به فصل متغیره، از 2000 تن تا 3000 تن در روزه و متوسط 2500 تنه. به این ترتیب وقتی محلهای این دستگاه مشخص شد، اون وقت هست که ما میتونیم محل پارکینگ این کامیون ها رو در اونجا مشخص بکنیم. اگر الان در این منطقه ما این محل رو پیاده میکردیم، بعد این جابجایی بود و این زمینی که میگرفتیم بعد فردا دوچار اشکالش میشد. من یه گله‌ای دارم، بنابراین علتشو اعلام نفرمودین، یعنی از طریق من تلویزیون و جراید، از نظر اینکه صرفاً وعده‌ای که داده بود شهرداری، یعنی از طریق شما به عنوان شهردار پایتخت، دلیلشو مردم می‌خواستن و من فکر می‌کنم که بعد کاملا فرمایشتون صحیحه. ولی یک چیز رو بدونید که من هیچ بلد نیستم. اون مسئله این است که واقعا مسائل رو چطور بایستی به آگاهی مردم رسوند و تبلیغات کرد.
چون من جنبه یکی از تبلیغات اصول رو تبلیغات بلد فکر کنم نیستم. آگاهی مردم بله. به مسائل. کاملا صحیحه و به همین دلیل الان ملاحظه میکنید که در شهرداری خیلی کارا شده که مردم واقف نیستن و گاهی من خودم میشنوم وقتی که صحبت میشه میگن کار به اصطلاح چشمگیری هم شهرداری هنوز انجام نداده، در حالی که واقعا به اعتقاد خود من در این 9 ماهه، حالا من هنوز وارد ماه دهم دارم میشم که از خدمت من میگذره، من فکر میکنم شهرداری خیلی کار کرد که در ضمن همین گفتگوها شاید این مسئله برای مردم روشن میشه. بنابراین چشم یاد میگیریم بعد از این به اطلاع برسیم. اگر اجازه بفرمایید فیلمو با هم ببینیم. خواهش میکنم. و البته برای رادیو 2 هم صداش میتونه قابل استفاده باشه که پخش میشه برنامه از اونجا. اول نفر صحبت. هرچه این شهر بزرگ را تمیزتر نگه داریم، به بهداشت خود و فرزندان آینده سازمان بیشتر کمک کرده ایم. نظافت کلی شهر از نظر جمع‌آوری و انتقال زباله از خیابانها بر عهده شهرداری و مأموران مربوطه است. البته همکاری مردم شهر در ریختن زباله‌ها در محل‌های مخصوص کمک موثری است. انباشته شدن زباله در کنار خیابانها علاوه بر این که به زیبایی شهر لطمه می‌زند، از نظر اصول بهداشت خطرناک هم میباشد. در آینده نزدیک شهرداری تهران با مجهز شدن به این گونه ماشین‌های اتوماتیک مخصوص قادر خواهد بود که با سهولت و سرعت زباله‌ها را از خیابان‌های شهر جمع آوری کرده به مکان‌های معین انتقال دهد. ماشین‌ها و ظروف ویژه زباله به طور مرتب شسته و تمیز می‌گردند تا از انتقال و ازدیاد میکروب‌های گوناگون جلوگیری شود. این جاروهای مکنده کثافات و زباله‌های خیابان را به درون مخازنی می‌مکد و پس از آبپاشی و شستن خیابان‌ها شهر منظره پاک و زیبایی به خود می‌گیرد. لجن‌هایی که در جوی‌ها و زیر پل‌ها انباشته می‌گردد به وسیله دستگاه‌های لجنکش مکیده شده به جای دیگر منتقل می‌گردد. در نظر است که در آینده نزدیک زباله‌های تهران را در چنین محل‌هایی سوزانده و تبدیل به انرژی حرارتی و الکتریکی کنند. احداث پارک در نقاط مختلف شهر هوا را پاک می‌کند و وجود زباله‌دان‌های مخصوص باعث می‌شود که خب البته باعث میشه همیشه که پاک باشه فضا محیط زیستمون. خب همه چی این کامل بودش و نویدی داد برای آینده. منتها آیندهمون کی خواهد بودش ان شاء الله؟ بله این ماشیناش ما 60 تا ماشین جارو خریدیم، جاروی بزرگ و 14 تا جاروی کوچک، 10 تا لجنکش هست و اینها خریدش یعنی انجمن شهر تصویب کرده. الان چون با ترک مناقصه است در هیئت دولت مطرح، بعد از که هیئت دولت تصویب بکنه که انشالله ما شاهده و 6000 تا هم از همین ظرفایی که ملاحظه کردید خریداری شده به ظرفیت‌های مختلف که البته باز هم همکاری مردم فکر کنم خیلی موثر باشه. می‌دونید اینجا یک توضیح بدم که این ماشین‌های زباله رو ما دیگه نخواهیم خرید. همین ماشین‌های موجودمون این بالا برنده ها روش نصب خواهد شد و 50 تا از این بالا برنده ها در مرحله یک فعلا داریم. بله بنابراین این صرف جویی هم شد. کاملا درسته. خب باز هم سری به واحد سیار میزنیم. همکارم منتصری از اونجا سوال دیگه ای رو خواهش میکنم مطرح بکن. یکی از بچه‌ها تلویزیون کار داره اونجا رو برو وایساده. این بغلش اگه آماده بگی موتور بده. آماده ایم؟ با شما بگی موتور بدین. ما آماده ایم. موتور بدین. پروژکتور رو لطفاً روشن کنید.
پیرمرد محترمی اینجا تشریف دارن و خیلی شکایت شدیدی دارن. من نمیدونم شکایتشون چیه. بابا بفرمایید. شکایت ما از جنوب شهر زمینای ما رو که ارزیابی کردن مترو بنا بود از 3 روزا پولش بده، الان 2 سال و نیمی از پول ما رو نمیده. ما تومن دشی پول نزول کردیم، نمیتونیم دیگه بیشتر از این صرف کنیم. از شهردار محترم تقاضا دارم بفرماید مترو پول ما رو بدهد. ما فقیریم، اهالی جنوب شهر که غنی نیست، همه بیچاره و بدبخت. ما میخواستیم برای خودمون خانه بسازیم، حالا جزء برنامه است حاضریم. حالا ارزیابی خودشون کردن، جای دیگه 2500 تومن 3000 تومن، اینجا 1200 تومن قیمت گذاشتن. بفرمایید پول ما رو بدن، ما بیچاره شدیم. این اسناد چیه این بابا؟ اسناد رسیدی است که 6000 دفعه بنده رفتم شکایت کردم، رسیدای انقدر چسبوندم تا جناب آقای شهردارم مسبوق باشه که ما ارائه دادیم، توجه نشدن. مثل اینکه یه تومار خیلی بزرگ این بابا ارائه داده. آقای شهردار حتما اینا رو نمیتونن دقیقاً ببینن ولی بی نهایت زیاده. من تمام مارکای شهرداری رو اینجا میبینم. البته نمیدونم با چه زحمتی این پیرمرد اینا رو چسبونده به هم که آورده تقدیم شما کرد. من اینجا اسمای مختلفی میبینم. خب مستند دیدیم. عرض کنم که من به اینا حق میدم. این مسئله زمین های اینها که در اون منطقه قرار گرفته، این یک تصویب نامه گذشته و طبق اون تصویب نامه قرار بود وزارت مسکن بسازه برای خانه سازی و غیره. و این اشکالی که الان وجود داره و مترو نمیتونه بخره وجود اون تصویب نامه است که این مسئله ما با وزارت کشور و وزارت مسکن و شهرسازی حل کردیم و تصویب نامه‌اش فرستادیم به هیئت دولت. که اون تصویب نامه قبلی لغو بشه و اجازه بدن که این زمین ها رو برای مترو خریداری کنیم. بنابراین انشالله مشکل ایشون حل میشه و اون اضافه نخواهد شد. بله. نه فکر نمی کنم انشالله. یعنی مسئله چون موضوع حل شده است. الان حل شده و ما با هم توافق کردیم و تصویب نامش در هیئت دولت. به محضی که تصویب شد کار خرید انجام میشه و هیچ گونه جای نگرد. امیدواریم. الان یک مکالمه تلفنی مثل این که به من اشاره میکنن هستش، خواهش میکنم و با هم میشنویم. بنده یه ساختمون ساختم، 3 طبقه پارکینگ دادم برای 5 طبقه بنا. یه تغییر آیس ستون دادم، تغییر آیس من آمدن دیدن، امضای اول کردن. زمین بعدم مختلط مسکونیه، 24 ماه قبل اومدن امضا کردن امضای اولا. بعد رفتن اومدن گفتن آقا این زمین این اشتباه ساختین علاوه بر کسر پارکینگ دست که پارکینگ اضافه کردن کم نکردن. بعد اومدن اضافهش کردن، آزاد کردن، گفتن چون ساختمون در مرحله نازکاری اصلا تموم شده، رنگم زدن. کجا بوده مأموری شهرداری که نیومده؟ امضای اول کردن رفتن. اومدن مجددا 160 پارکینگ میخوره الان. اومدن گفتن نه قبول نیست. یه دفعه خوابوندن، بعد از یه مدت اومدن دیدن گفتن آقا ایرادی نداره، ساختمون نوشتن، امضا دادن، چون ساختمون در مرحله نازکاری رفع ممانعت بشه. مجددا رفته یه ماه دیگه اومدن کار خوابوندن. الان 7 ماهه. فرستادن ماده 3 گفته اینا فقط 14 واحد کسر پارکینگ دارن. اومدن 14 واحد بدیم، گفتن آقا 14 واحد نیست 34 واحده. مجددا فرستادن ماده 100. خودتون میدونید که وضع ماده 100 چیه؟ یه پرونده که برسه 2 ماه طول میکشه تا برگرده. من پیش خود آقای ارداقی هم رفتم، آقای ارداقی تلفن زدن که آقای فلانی نامه ایشونو ماده 100 دیگه ندین، همینطور شفاهن ببریم امضا کنیم بیان. اگر یا 14 تا قبول 14 تا گفتم باشه. 2 ماه فرستو رفتیم نه تمام پرونده داره ماده 100. ماده 100 تایید کرده که آقا شما حق ندارید برگردیم و این 14 واحده. اگر ما اومدیم دیدیم 14 واحده، رفتیم باز ماده 14 تا بدیم، کار خوابوندن، گفتن آقا 14 تا نیست، 7 ماه خوابوندن، این 34 تا. بنده 3 طبقه ساختمون ساختن 10 میلیون تومان پول پارکینگ دادم. خودتون میدونید با پارکینگ بخوان روزی 100 تومان بگیرن، روزی 500 تومان نمیده. این سرمایه گذاری میگن 1,500,000 تومان جریمه بدی. میگم اگر خلافه چرا ماده 100 فرستادین؟ چرا فرستادین تاییدی بگیرین؟ خب هم موقع گفتن آقا نه قبول نیست.
من ساختمون خراب شدنی که نبوده که ماده صد قبول کرده که آقا اینا خلافید چون ضابطه‌شون زیاده 600% بوده نساختن که آدم باید کسی پارکینگ دارن، در صورتی که اولا باید خود شهرداری مقصر بوده چون آیک ستون من به هم خورد، میومدن بود آقا آیک ستون به هم خورده، من یه دفعه مسکونی میکردم، الان میگه مسکونی میگن آقا این مسکونی نمیشه. 50 میلیون تومان پول گذاشتم، شما به خودت تشبیه ببین اصلا این ساختمونا. بله به هر حال سوالشونه که متوجه شدیم. ولی این چون مطلب رو خیلی مخلوط گفتند من البته روز میخوام که حرفتون قطع میکنم. اون پیامی که به شما دادن الان من توضیح بدم خدمت تماشاگران عزیز و همینطور شرح بدم برای شنوندگان عزیز رادیو 2 چون معاونین شهرداری و همکاران آقای شهرستانی اینجا هستن برای احیانا مسئله جزئیات رو بیان بکنن. این صرفا برای مسئله یعنی جزئیات و مسئله است که مربوط میشه به پاسخگویی. اینجور که الان به من یادداشت دادن میگن اگر در خیابان نادری روز پنجشنبه مسئله مشکلش حل شده، ولی من یک توضیح بدم خدمتشون. اصولا مطلب پارکینگ یه چیزیست که بستگی داره به نوع استفاده از ساختمان و اگر نوع استفاده از ساختمان مشخص باشه تعداد پارکینگش نمیتونه متغیر باشه که یکی بگه 14 تا یکی بگه 34 تا. بنابراین ایشون اگه تشریف بیارن پیش آقای علی آبادی که الان اینجا تشریف دارن و این مطلب رو شنیدن برن پیش ایشون مطلبشون حل خواهد شد و مشکلی باقی نخواهد. خب امیدواریم که حتما شنیده باشن. باز هم به واحد سیار میریم. واقعا نمیتونیم با ایشون تماس بگیریم. سلام، خواستم از آقای شهردار خواهش کنم که من 3 تا بچه دارم، مستاجر هستم، هر جایی که میرم عقب خونه کرایه خیلی سنگینه، خیلی بالاست که واقعا میدونم اجاره میده ولی خب اون حقوق شوهر من کارمند وزارت دادگستریه ولی حقوقش 1500 تومان بیشتر نیست، ولی هر جایی که میرم کرایه خیلی بالاست ولی من خیلی اصلا نمیتونم با این حقوق هم خرج بچه هامو بدم و هم کرایه خونه رو بدم. خواستم از آقای شهردار چون اینجا وقت کمه به همه وقت برسه، خواستم از جناب شهردار خواهش کنم به من یک ملاقات خصوصی بدم، من خصوصا با خودشون تماس بگیرم اگر ممکنه ازتون تقاضا کنم این کارو بکنیم. جناب شهردار شما رو نمیدونم محلتون کجاست که به شهرداری ها رجوع بدن که اونجا یه خونه، ولی من میخواستم از خودشون چون خیلی درد دل دارم میخواستم با خودشون بیان کنم. بفرمایید محلی که سکونت دارید بفرمایید. تو خیابون بازارچه نایب السلطنه هستم ولی میخواستم از خودشون، این 100 بار میگم چون الان من از ساعت 4 بعد از ظهر اینجا هستم فقط به این دلیلی که بتونم با خودشون این درد دلمو در میون بذارم. من تصور میکنم آقای خواهش میکنم. میدونید که من اضافه بر ملاقات هایی که به افرادی که کار رسمی یا دولتی یا غیره دارند، شرکت ها مؤسسات دارند، یک روز در هفته گذاشتم برای عموم که هر کس هر کاری داره میاد و ما وقت قبلی منظورتونه روزی 3 شنبه ها بعد ظهر هم از اینکه وقت بخواد وقت قبلی بگیره یا نگیره ولی بیشتر وقت قبلی میگیرم برای اینکه ما ساعت برنامه‌ای که ببینیم چقدر طول میکشه با دوستانمون تنظیم بکنیم بهتر خواهد. روز شنبه من با معاونینم هستم در همون جلسه مشکلشونه حل میکنیم. چه ساعتی تشریف بیارن این خانم؟ اما در این مورد ما از 5 معمولا هستیم تا 8:30 معمولا. اما این سوالی که مطلبی که خانم گفتند واقعا در مورد اینکه اجاره خانه ایره من بتونم بالا ببرم یا پایین بیارم دست من نیست. این منزل رو باید خودشون انتخاب بکنن و اجارش هم کارشناس دادگستری تعیین میکنه. بنابراین من نمیتونم در اجاره منزل هیچ گونه فرد موثری باشم. معاذا اگر مایل بودن تشریف بیارن درد دل دیگه دارن با کمال. چه ساعتی کجا تشریف از ساعت 5 تا 8:30 باشگاه شهرداری 3 شنبه بعد از ظهر. باشگاه شهرداری 3 شنبه بعد. بله به هر حال تشکر میکنم. باز واحد سیارمون اگر آماده هستن خواهش میکنم که باز هم سوال دیگه ای مطرح بشه. آقای منتصری؟ بله.
اهالی بلوار رضا پهلوی با تشکر از جناب شهرستانی شهردار پایتخت از طرف حدود 7000 خانواده اداری و کارگر و بیش از 1000 خانواده نظامی و خدمتگزار شاهنشاه تقاضای رسیدگی و توجه به نکات زیر را دارم. طی فرمان شاهنشاه و به خاطر رفاه ملت به عنوان عیدی تولد امام حسن علیه السلام روز 10 شهریور سال 36 خانه‌سازی در جنوب و جنوب شرقی با ضوابط شهرداری آزاد اعلام گردید و از ما طی توجه به پلاک ثبتی منطقه که جزء اراضی آزاد شده بود مدارک پذیرفته شد و به ما 1 ماه وقت دادند که تاکنون با توجه به این که طی دادخواهی حضور جناب نخست وزیر، بازرسی شاهنشاهی، نماینده انجمن شهرستان، شهرسازی، شهرداری و مراجع مسئول مراجعه نموده ایم و هنوز جواب قانع کننده‌ای دریافت نکرده ایم که به چه علت نمیتوانیم از مراهم شاهانه که به حق بایستی بهره مند میشدیم از ما دریغ و کوتاهی نموده‌اند. منطقتون رو دقیقاً فرمودین کجا؟ انتهای خاکی بلوار رضا پهلوی. تشکر می‌کنم. خیلی ممنون. بله خواهش می‌کنم جناب. در این قسمت به خصوص من نمیدونم، مثل اینکه اون توضیحاتی که در جلسه قبل دادیم راجع به همین زمین هایی که در جنوب و جنوب شرقی آزاد شد، این دوستانمون در این مورد توجه نکردن. مسئله این است که یک عده از اینهایی که در جنوب ساختند توی فضای سبز ساختند، یک عده در مسیر معابر ساختند. بنابراین ما در این قسمت یک محوطه‌ای که در شرق بولوار رضا پهلوی باشه این رو ما آزاد گذاشتیم برای اینکه یعنی هنوز اجازه ساختمان بهش ندادیم، برای که ببینیم چه تعداد به اون وضع هستند و بعد طرح تفصیلی اینجا که تهیه شد یک به خود اینها مطمئناً اینهایی که در اینجا زمین قطعات کوچک دارن اجازه خواهیم داد بسازن و قطعات بزرگشه برای قطعات بزرگ منظورمون در اونجا میدونید ما فقط قطعات تا 500 متر اجازه دادیم بسازن و بالاتر از 500 متر اجازه ندادیم. بنابراین قطعات بزرگ منظورمون واقعا نه که 500 متر تا 1000 متری باشه. قطعات بزرگ در اونجا هست که 5000 متر، 10000 متر، 30000 متر به بالا وجود داره. بنابراین این یک برآوردی باید بکنیم و پس از مدتی تکلیف این ناحیه مشخص میشه. همینطور که شمال شرقی قسمتش معین شد اینجا هم تکلیفش روشن خواهد شد که انشالله. من این زمانه میپرسم صرفا من دوستانم که اینجا هستن میگم و فکر میکنم که اعلام بکنید آقای علی‌آبادی، فکر میکنید در چه مدت؟ در مدت 6 ماه قبل از 6 ماه میفرمایند که این برنامه رو میتونن معین بکنن و مشخص بکنن. خب از اینجا قول قبل از 6 ماه داده شد. بله دیگه حالا خودشون هم اینجا هستند و قول دادن دیگه، من دنبال این مسئله هستم. بله خب قولی که دادن عمل. تشکر میکنم. خب باز هم قبل از اینکه سری به واحد سیار بزنیم اجازه بدین آقای نفیسی فرض شما باز هم سوالاتی که به وسیله تلفن میکنن مطرح بفرمایید که جنبه عمومی داره بیشتر. عده از اهالی خیابون نظام آباد تلفن کردن گفتن که محدوده چهارراه سبلان تو این خیابون به صورت یک کشتارگاه دام به صورت روباز در اومده، یعنی که روزانه اول صبح اینجا گوسفند و سایر انواع دام کشتار میشه و در همون محل به فروش میره. تقاضا داشتن که شهرداری نسبت به این هم توجهی مبذول کنه. بله این مطلب رو من تصور میکنم که اگه اجازه بدن در یک مدت کوتاهی حل میشه و من توضیح میدم براشون که قدری روشن بشن و با روشنی بپذیرن، چون گاهی حرفای ما رو قبول نمیکنن متاسفانه که من در پایان عرض خواهم کرد. عرض کنم حضورتون که اصولا کشتارگاه از تهران خارج میشه و میدونید که کار کشتار و تأمین گوشت با وزارت کشاورزی است و الان در زیاران و در یک نقطه دیگه که خاطرم نیست کشتارگاه ایجاد کردند و بنابراین
کشتار میره در اونجا انجام میگیره که ما این کشتارگاهی که الان داریم میخوایم تبدیلش بکنیم به یک مقداری میدان میوه، یک مقداری فضای سبز. بنابراین دیگه وقتی رفت اونجا اصولا گوسفندی در داخل شهر راه داده نخواهد شد. الان هم اگر اینکه گوسفندی در داخل شهر ببینن موظف هستن که بگیرن و من خواهش خواهم کرد که در این مورد اقدام بکنن و بنابراین با کامیون اینا رو بگیرند و ببرند به کشتارگاه. و این مشکلشون خواهی نخواهی اگر باز با وجودی که نظارت میکنن گاهی اتفاق بیفته که این حالت پیش بیاد، پس از مدت خود به خود رفع خواهد شد، برای که اصلا کشتار در تهران ممنوع خواهد. بله. آقای شیخی شما چه سوالاتی رو همشهریان عزیز باتون مطرح کردن؟ تلفنی داشتیم از ناحیه 12 شهرداری به خصوص باغ فیض. آقای رحمانی تلفن کردن و ضمن اینکه توضیح دادن که توزیع خدمات شهری نامتناسبه در منطقه باغ فیض، نه از فضای سبز و آسفالت مرتب و نه سرویس اتوبوسرانی مرتب و نه جوی آب با جدولبندی و همچنین بردر به موقع زباله خبری نیست، در حالی که ما مانند دیگر همشهریای خوش حسابمون به موقع مالیات و عوارضمون هم میپردازیم. خواستم تو آقای شهرداری توضیح بفرمایید. والا اینجا من فکر میکنم که خارج از محدوده است و به این دلیل شهرداری در اونجا خدمات نمیده، ولی خب یک سازمان عمران و بهسازی در جنوب شهر تهران وجود داره. ما از اونها خواهش خواهیم کرد که در این نقطه بیشتر، چون این وظیفش اصولاً بر این سازمان طبق امر شهربانو به وجود آمده و بیشتر وظایفش مربوط به جنوب شهر و بالاخص برای خارج از محدوده خدمات شهری است که شهرداری در اونجا طبق قانون کاری انجام نمیتونه بده. بنابراین از اون سازمان خواهش خواهم کرد که این مسئله رو دوستان من یادداشت میکنن انجام بدم. خب راجع به مالیات و عوارض و این چیزها سوال شده بود. در روزنامه کیهان نوشته بود به عنوان سوال که شهرداری چرا محل‌های مخارج عوارض نوسازی رو اعلام نمی‌کنه. به این سوال اگر ممکنه جواب بفرمایید که از همشهریان مطرح کرده بود با گزارشگر کیهان. من نمیدونم چطور اعلام نمی‌کنه. اولا شهرداری وقتی که بیلان میده، هزینه سالانه رو میده، تمام این مسائل در اونجا ذکر میشه. من فکر میکنم که هر کس بخواد به شهرداری مراجعه بکنه به اختیارش میذاریم. در انجمن شهر مسئله همیشه مطرح هست، دیدند. البته من این رو خدمتتون عرض بکنم، اولا عوارض نوسازی میدونید مبلغش خیلی کمه، برخلاف اون چی که فکر میکنن یک پول کلانی است که شهرداری از این بابت میگیره. البته جمعش خب خیلی کلان میشه. نه یادم نمیشه چقدر است، همش 250 میلیون تومان هست. یعنی به طور سرانه هر کسی در ماه حد اکثر 5 تومان پرداخت میکنه. من دیدم که در این مسئله نوشته بود و پیشنهاد کرده بود چرا فضای سبز ایجاد نمیکنه، چرا به اختیار خود محلات نمیگذاره که خودشون بشینن و از این پول استفاده بکنن و هزینه بکنن. من تعجب میکنم این سال رو مطرح کرده بودن، برای که اگر خاطرتون باشه ما در انجمن در روزنامه همه اینا اعلام کردیم که هر کس در منطقه خودش اگر بخواد خیابونش اسفالت بکنه، کوچهش اسفالت بکنه، حتی از نظر زیباسازی سردر منزلش و جلو منزلش هزینه بکنه، ما به حساب عوارض نوسازی این هزینهش میپذیریم. و این در رادیو تلویزیون گفته شد. اگر اشتباه نکنم خانم احسان روی این مسئله در رادیو دو فکر میکنم تلویزیون همین مسئله بیان شد. رادیو و تلویزیون و مطبوعات هم بود. بنابراین این ما گذاشتیم به اختیارشون، ولی خودشون اگر اینکه این فعالیت رو نمیکنن اهالی منطقه دیگه، این از ما گله نباید داشته باشن. اما یک مطلب رو من خدمتتون عرض کنم، اون چرا که مردم میگن
در اصل درستی. حالا راجع به فضای سبزم بنده یک توضیحی میدم. خواهش میکنم. که میگن چرا صرف هزینه‌های فضای سبز برای به طور کلی نوسازی واقعا این اعتبار همینطور که صحبت میکنن و علاقه دارن و ما هم علاقه داریم این است که برای یک محله یا یک نقطه‌ای باید که قدیمی است گرفته بشه یا خرابه و این نوسازی بشه، این پول در اونجا هزینه بشه. این حرف هم صحیح. ولی الان ما یک پروژه آماده برای این کار نداریم و اگر می داشتیم این در اونجا به مصرف می رسوندیم. و یک پروژه را الان ما برای این برنامه پیش بینی کردیم و دارن آماده می کنن که یک منطقه‌ای که از یک طرف خیابان ناصر خسروی، از یک طرف بوزرج و مهری، از یک طرف حافظ و دو طرف خیابان سپه از حسن آباد تا توپخانه و قسمت شمالی میاد تا باشگاه افسران. این قسمت میدونیم بهترین ساختمان های ما در این قسمت قرار گرفته. یک عده ساختمان های خراب توی این وجود داریم، یک عده هم کسبه در اینجا هستن. ما در نظر داریم که یک برنامه تنظیم بکنیم که اول یک مغازه به اندازه تعدادی که در اونجا هستند و الان به اصطلاح به تجارت و کسب مشغول هستند، به تعداد اونها یک محلی را آماده بکنیم در همون نقطه و این پروژه را به طور کلی برای نوسازی آمادش بکنیم. این پروژه که آماده شد واقعا این پول نوسازی برای این گونه محلات حتما استفاده خواهد شد. اما در مورد فضای سبز که گفتم، واقعا در برنامه فضای سبز البته پارسال و اول امسال ما فعالیتمون نسبت به ایجاد فضای سبز کم بود. البته به نسبتی که دلمون میخواد. ما میدونیم در شهر تهران ما تقریبا 80 تا پارک داریم که 7,800,000 متر وسعتش. در محدوده خدمات شهری ما 67 پارک داریم که وسعتش 6,700,000 متر و پارکایی که ما در این مدت 3 ماهه ایجاد کردیم وسعتش بیش از 700,000 متر، یعنی بیش از 10% اون چی که وجود داره این برنامه اجرا شده. ولی برنامه ریزی که برای امسال کردیم واقعا خیلی وسیعه، یعنی با کمک سازمان حفاظت محیط زیست، شهرستان پهلوی و مناطق 12گانه و استفاده از مسیل‌های شهرداری یک برنامه‌ای داریم که من فکر میکنم فضای سبزی که ما در این سال در پایان این سال ایجاد بکنیم با اون چه در این 3 ماه انجام شده تقریباً برابر تمام فضای سبزی است که در محدوده خدمات شهری داشتیم. و فکر میکنم این برنامه خیلی برنامه جالب و خوبه باشه. خب باز هم اگر اجازه بدین به واحد سیارمون بریم تا ببینیم سوال دیگه که مطرح میشه راجع به چه مسئله‌ای. شهردار 7 ماه پیش شما تا همین ارتباط جمعی راجع به منطقه شمس‌آباد اومدین گفتین که 1 ماه دیگه این منطقه رو من تکلیفش رو روشن میکنم. متاسفانه 7 ماه هنوز شمس‌آباد روشن نشده تکلیفش. از طرفی شمال شرقی تهران چند روز پیش طبق نظر شورای نظارت بر گسترش شهر تهران آزاد شده. نه قربان، من همینو میخواستم. هر اداره رفتیم، سازمان زمین رفتیم، گسترش شهر تهران رفتیم، راجع به شمس‌آباد میگن تو طرح لویزانه. اون منطقه‌ای که روزنامه 27/2/37 روزنامه که اعلام کرده که شمس‌آباد آزاد شده، خواهشمندم جناب شهردار برای ما مشخص کنن. در شهر که لویزان باشه فکر می‌کنم شامل هار شما. جناب وزیر مسکن گفتن که دیگه طرح جدیدی تو شمس‌آباد نخواهیم گذاشت. به هر صورت آقای شهردار به شما جواب میده. خیلی ممنون. تشکر می‌کنم از شما. خیلی ممنون. بله همینطور که فرمودید وعده‌ای که دادیم یک قدری درش تأخیر شد برای که در شورای نظارت بر گسترش شهر تهران اطلاعاتی که ما برده بودیم برای شورا و
که این منطقه رو تصویب بکنن و آزاد بکنن کافی نبود. با پرسش های بعدی مواجه شدیم و یک قدری عقب افتاد که چندی قبل اعلان کردیم که این منطقه آزاد شد. اما همینطور که ایشون فرمودند این منطقه آزاد شده تا به اصطلاح حد محدوده لویزان بود و خوشبختانه شاهنشاه اجازه فرمودند که طرح لویزان متوقف بشه و من بتونم این خوشحالی رو و این خبر خوش رو به این آقا و همه اونهایی که در طرح لویزان به اصطلاح گرفتاری داشتن این خبر خوش رو بدم که این طرح منتفی شد و بنابراین با یک برنامه‌ریزی صحیح در اونجا اونهایی که صاحب زمین بودن زمین‌های خودشون خواهند داشت. بله. از کی؟ از جمله این شمسان. بله. زمانشو شما مشخص نمی‌فرمایید؟ این در این هفته قبل از سفر شاهنشاه این امر فرمودند به وزارت مسکن و شهر، به دولت و وزارت مسکن و شهرسازی ابلاغ شده است و شهرداری هم دیگه بعد بایستی برنامه این رو تنظیم بکنه و با شورای نظارت بر گسترش شهر تهران طرح بکنیم و ببینیم که در چه موقع این برنامه لازمه که اجرا بشه. ولی به هر حال من فکر میکنم این بهترین خبر خوش باشه برای اونهایی که زمینشون در طرح لویزان بود. بله. در حال راجع به زمین و این مسائل صحبت شد. اگر اجازه بفرمایید من کم کم هم به نامه‌های، البته انبوه نامه‌ها که برای ما آمده به چند تاش که یعنی زیادتر اصلا جنبه عمومی داشته مطرح بکنم. در مورد زمین‌های غرب تهران حدود کوی کن و کوی فردوس که پرسیدن چه موقع جزء محدوده برای خانه‌سازی به حساب میاد. در مورد کوی کن میدونید در اونجا یک طرحی براش تهیه شد و ما در اونجا برای تمام اشخاصی که و گروه‌هایی که شرکت تعاونی داشتن اون رو باشون موافقت کردیم و اجازه بهشون دادیم. بنابراین اونهایی که شرکت‌های تعاونی که در کوی کن بودند فکر میکنم که اشکالی دیگه ندارم. تشکر میکنم. مثل که مکالمه تلفنی هستش اگه ممکنه با هم بشنویم. ارتباط مستقیم آقا. میخواستم آقا ازتون خواهش کنم، من یکی از ساکنین گلهک خیابان دولت هستم. میخواستم از جناب آقای جواد شهرستانی خواهش کنم که بهشون بگین این حدود که ما هستیم پشت سفارت انگلیس فاضلاب داره، در ضمن خیابون کیکاووس هم داره. این وسط ما افتادیم که کیخسرو و فلکه شاه فاضلاب نداره. ما از بوی فاضلاب خسته شدیم. فاضلاباشون مردم همه رو ول میدن تو کوچه، همجور میاد تو کوچه. میپذیریم اونچه را که مردم میگن در اصل درستی. حالا راجع به فضای سبزم بنده یک توضیحی میدم که میگن چرا صرف از اینهای فضای سبز به طور کلی نوسازی واقعا این اعتبار همینطور که صحبت میکنن و علاقه دارن و ما هم علاقه داریم این است که برای یک محله یا یک نقطه‌ای باید که قدیمی است گرفته بشه یا خرابه و این نوسازی بشه، این پول در اونجا هزینه بشه. این حرف هم صحیح. ولی الان ما یک پروژه آماده برای این کار نداریم و اگر می داشتیم این رو در اونجا به مصرف می رسوندیم. و یک پروژه رو الان ما برای این برنامه پیش بینی کردیم و دارن آماده میکنن که یک منطقه‌ای که از یک طرف خیابان ناصر خسروی، از یک طرف بوزرج و مهری، از یک طرف حافظ و دو طرف خیابان سپه از حسن آباد تا توپخانه و قسمت شمالی میاد تا باشگاه افسران. این قسمت میدونین بهترین ساختمان‌های ما در این قسمت قرار گرفته. یک عده ساختمان‌های خراب توی این وجود داریم. یک عده هم کسبه در اینجا هستن. ما در نظر داریم که یک برنامه تنظیم بکنیم
که اول یک مغازه به اندازه تعدادی که در اونجا هستند و الان به اصطلاح به تجارت و کسب مشغول هستند، به تعداد اونها یک محلی را آماده بکنیم در همون نقطه و این پروژه را به طور کلی برای نوسازی آمادش بکنیم. این پروژه که آماده شد، واقعا این پول نوسازی برای این گونه محلات حتما استفاده خواهد شد. اما در مورد فضای سبز که گفتن، واقعا در برنامه فضای سبز البته پارسال و اول امسال ما فعالیتمون نسبت به ایجاد فضای سبز کم بود. البته به نسبتی که دلمون میخواد. ما میدونین در شهر تهران ما تقریبا 80 تا پارک داریم که 7,800,000 متر وسعتش. در محدوده خدمات شهری ما 67 تا پارک داریم که وسعتش 6,700,000 متر. و پارکایی که ما در این مدت 3 ماهه ایجاد کردیم وسعتش بیش از 700,000 متر، یعنی بیش از 10% اونچه که وجود داره این برنامه اجرا شده. ولی برنامه ریزی که برای امسال کردیم واقعا خیلی وسیعه، یعنی با کمک سازمان حفاظت محیط زیست، شهرستان پهلوی و مناطق 12 گانه و استفاده از مسیرهای شهرداری یک برنامه‌ای داریم که من فکر میکنم فضای سبزی که ما در این سال، در پایان این سال ایجاد بکنیم با اونچه در این 3 ماه انجام شده تقریباً برابر تمام فضای سبزی است که در محدوده خدمات شهری داشتیم. و فکر میکنم این برنامه خیلی برنامه جالب و خوبی باشه. خب باز هم اگر اجازه بدین به واحد سیارمون بریم تا ببینیم سوال دیگه که مطرح میشه راجع به چه مسئله‌ای. 7 ماه پیش شما تو همین ارتباط جمعی راجع به منطقه شمس‌آباد اومدین گفتین که 1 ماه دیگه این منطقه رو من تکلیفش رو روشن میکنم. متاسفانه 7 ماه هنوز شمس‌آباد روشن نشده تکلیفش. از طرفی شمال شرقی تهران چند روز پیش طبق نظر شورای نظارت بر گسترش شهر تهران آزاد شده. نه قربان، من همینو میخواستم. هر اداره رفتیم، سازمان زمین رفتیم، گسترش شهر تهران رفتیم، راجع به شمس‌آباد میگن تو طرح لویزانه. اون منطقه‌ای که روزنامه 27/2/37 روزنامه کیهان اعلام کرده که شمس‌آباد آزاد شده، خواهشمندم جناب شهردار برای ما مشخص کنن. در شهر که لویزان باشه فکر می‌کنم شامل هار شما. جناب وزیر مسکن گفتن که دیگه طرح جدیدی تو شمس‌آباد نخواهیم گذاشت. به هر صورت آقای شهردار به شما جواب میده. خیلی ممنون. تشکر می‌کنم از شما. خیلی ممنون. بله. همینطور که فرمودید وعده‌ای که دادیم یک قدری درش تأخیر شد، برای که در شورای نظارت بر گسترش شهر تهران اطلاعاتی که ما برده بودیم برای شورا و که این منطقه رو تصویب بکنن و آزاد بکنن کافی نبود. با پرسش های بعدی مواجه شدیم و یک قدری عقب افتاد که چندی قبل اعلان کردیم که این منطقه آزاد شد. اما همینطور که ایشون فرمودند این منطقه آزاد شده تا به اصطلاح حد محدوده لویزان بود و خوشبختانه شاهنشاه اجازه فرمودن که طرح لویزان متوقف بشه و من بتونم این خوشحالی رو و این خبر خوش رو به این آقا و همه اونهایی که در طرح لویزان به اصطلاح گرفتاری داشتن این خبر خوش رو بدم که این طرح منتفی شد و بنابراین با یک برنامه‌ریزی صحیح در اونجا اونهایی که صاحب زمین بودن زمین‌های خودشون خواهند داشت. بله. از کی؟ از جمله این شمس‌آباد. بله. زمانشو شما مشخص نمی‌فرمایید؟ این در این هفته قبل از سفر شاهنشاه این امر فرمودن. به وزارت مسکن و شهر، به دولت و وزارت مسکن و شهرسازی ابلاغ شده است و شهرداری هم دیگه بعد بایستی برنامه این رو تنظیم بکنه و با شورای نظارت
بر گسترش شهر تهران طرح بکنیم و ببینیم که در چه موقع این برنامه لازمه که اجرا بشه. ولی به هر حال من فکر میکنم این بهترین خبر خوش باشه برای اونهایی که زمینشون در طرح لویزان بود. بله. به هر حال راجع به زمین و این مسائل صحبت شد. اگر اجازه بفرمایید من کم کم هم به نامه‌های، البته انبوه نامه‌ها که برای ما آمده به چند تاش که یعنی زیادتر اصلا جنبه عمومی داشته مطرح بکنم. در مورد زمین‌های غرب تهران، حدود کوی کن و کوی فردوس که پرسیدن چه موقع جزء محدوده برای خانه‌سازی به حساب میاد. در مورد کوی کن میدونید در اونجا یک طرحی براش تهیه شد و ما در اونجا برای تمام اشخاصی که و گروه‌هایی که شرکت تعاونی داشتن اون رو باشون موافقت کردیم و اجازه بهشون دادیم. بنابراین اونهایی که شرکت‌های تعاونی که در کوی کن بودند فکر میکنم که اشکالی دیگه ندارد. تشکر میکنم. مثل که مکالمه تلفنی هستش، اگه ممکنه با هم بشنویم. ارتباط مستقیم آقا. میخواستم آقا ازتون خواهش کنم، من یکی از ساکنین قلهک خیابان دولت هستم. میخواستم از جناب آقای جواد شهرستانی خواهش کنم که بهشون بگین این حدود که ما هستیم پشت سفارت انگلیس فاضلاب داره، در ضمن خیابون کیکاووس هم داره. این وسط ما افتادیم که کیخسروی و فلکه شاه فاضلاب نداره. ما از بوی فاضلاب خسته شدیم. فاضلاباشون مردم همه رو ول میدن تو کوچه، همجور میاد تو کوچه. همه از بوی فاضلاب و کثافت خسته شدیم، پشه و مگس. وقت تازه چقدر این خونه ها اینجا خراب میشه، چقدر ضرر به ما ها میخوره. پارسال خونه ما خراب شده به خاطر فاضلاب مردم که از زیر آمده بود خونه رو خراب کردیم. مخواستم جدا از آقای جواد شهرستانی، جناب آقای جواد شهرستانی خواهش کنم که یه اقدامی هم برای ما بکنن، یعنی برای این ساکنین این محل. بله خواهش میکنم. میدونین فاضلاب اصولا با سازمان آب هست که طرح فاضلاب رو داده به مهندسین مشاور تهیه میکنن. بعد از اینکه طرح فاضلاب تهیه شد به موقع اجرا گذاشته میشه و یکی از نواحی که در تقدم یک قرار داره همین منطقه است که خانم بهش اشاره کرد. بنابراین من فکر میکنم که طبق این برنامه‌ای که تنظیم شده تا 2-3 سال دیگه این برنامه پروژهش حاضر میشه و به موقع اجرا گذاشته میشه. بله تشکر میکنم. الو گوشی خدمتتون. الو گوشی. بله قربون. جانم سلام علیکم. حالتون خوبه؟ مرسی قربان. خوب تشکر. قربان ما یه تیکه زمین داریم افسری است. توجه فرمودید؟ بله. الان 4 ماه تقاضا کردیم برای جوازش. توجه میکنید؟ الو؟ بله کاملا. بله ما 4 ماه تقاضا کردیم. هر روز میریم توجه میکنید، بعد میگن که 4 روز دیگه، 5 روز دیگه، یه هفته دیگه. توجه میکنید ما والا به خدا خسته شدیم. یه که زمین میخوایم بسازیمش نمیتونیم اصلا دیگه. جواب درستی به ما نمیدن اینا. تکلیف ما چیه؟ همینطوری بی جواب بسازیم آخه؟ نه من خدمتتون الان عرض میکنم. خواهش میکنم. عرض کنم که در این قسمت افسریه اشکال در بعضی موارد هست برای که اشخاص زمین خودشون نمیدونستن در محل دیگه ساختن و بعضی اصلا زمینشون نمیتونن پیدا بکنن. این است که ممکنه چنین اشکالی در برنامه کار ایشون باشه و به این دلیل یک قدری کارشون با تأخیر انجام بشه. بنابراین اگر اینکه محلشون کاملا مشخص بکنن بیان، از آقای علی آبادی خواهش خواهم کرد که سریع به کارشون برسن. اکثر اینهایی که در نقاط جنوب کارشون به اشکال برخورده به این صورتی و در شهرداری منطقه 6 تعدادی پروانهش حاضره و خداشون بعضیا مراجعه نکردن بگیرن. بنابراین من چون مورد خاص رو نمیدونم اشکالش قطعا چی هست، این است که جواب قطعی بهشون نمیتونم بدم، ولی این مشکلات هست. گاهی برای بعضی از آیون
این مشکل پیش میاد. بنابراین خواهش میکنم به منطقه یا پیش جناب علی آبادی برن مطلبشون حل بشه. راجع به جنوب صحبت شد، در مورد پارک‌های جنوب شهر خیلی سوال داشتن و گله داشتن، میگفتن که پارک‌های جنوب شهر ما نمیتونیم استفاده کنیم چون در بعضی از این پارک‌ها ماشین‌های زباله شهرداری میان حتی توی پارک، توی چمن، و به یک صورتی که هیچ گونه نمیشه استفاده کرد. واقعا تمام این ماشین هایی که داخل پارک بود، تعمیرگاه داخل پارک بود، همه رو دستور دادم که از پارک ها خارج بکنن و بد نیست که یک موردی هم صحبت بود که یک کمربند هم من وعده داده بودم، کمربند سبز در جنوب شهر در اینجا ذکر بکنم که واقعا جنوب شهر باند سبزی در خارج محدوده. بله. این خوشبختانه در وضع حاضر طوری است که برنامه ها کاملا مشخص میشه و مسئولین هم کاملا مشخص میشن که هر کس بدون دنبال کدوم برنامه بره. در مورد این برنامه در شورای نظارت بر گسترش تصویب شد که این برنامه رو وزارت کشاورزی انجام بده و الان اونها دنبال این کار هستند و حتی نزدیک به مرحله خرید زمین ها شدن و این همینطور که برستون رسوندم یک کمربندی در جنوب شهر خواهد بود در قسمتی که جزء فضای سبزی که عرضش حدوداً 1 کیلومتر و طولش تقریباً 10 کیلومتر و اگر این برنامه فکر میکنم به اشکالی بر نخوره شاید امسال یک مقداری از درختکاریش انجام بشه برای که اونجا از نظر آبش وزارت نیرو مطالعه کرده گفته هیچ گونه اشکالی نداره و از نظر بقیه مسائل هیچ گونه اشکال نداره و فکر میکنم امسال یک مقداری از این کار انجام بگیره و این برای منطقه جنوب به کلی، چون میدونید در خارج از تهران در غرب، شمال شرقی و حتی در شهر ما پارک‌های جنگلی داریم که این پارک‌های جنگلی که ایجاد شده است جمعاً در حدود 5000 هکتاری یعنی 50 میلیون متر رفته زیر فضای سبز. تنها جایی که فضای سبز کم داره قسمت جنوبی که با این نوار سبز من فکر میکنم که مشکل این منطقه هم حل بشه. خب مثل که اشاره میکنم واحد سیار ما آماده است که آقای منتصری از اونجا سوالی رو مثل که باشون مطرح میکنن. خواهش میکنم. خیلی زیاده و واقعا نمیشه برنامه رو نمیدونم چجوری باید اجرا کرد. آقا خواهش میکنم سوالتون رو بفرمایید. جناب آقای شهرستانی سلام عرض میکنم. بنده یک کارمند هستم. یک وامی اداره به من داده، حداقل تا 1 ماه وقت به من دادن. بعد مدارک رو تهیه کردم، به محضر رفتم، بعد از من پایان کار خواستن. بعد به شهرداری ناحیه 6 فراهباد جالب مراجعه کردم. الان 7 ماه بنده رو سرگردون کردن و از زندگی افتادم. هر ماه یک مهندس میاد و از من پولی طلب میکنه و من چون کارمند هستم من پولی ندارم بدم و من خونه در حدود 15 سال ساخته شده. فرمان اعلیحضرت هستش که برای خونه‌های جدید. منزلتون کجاست؟ در سراسیاب دولاب، خیابان انوشیروان. شهرداری منطقتون 7 به 6 قربان. 6. بله. الان در حدود 7 ماه بنده مراجعه میکنم و هر مهندسی میاد دیدم میگه باید بنکشیش کنی، بنکشیش میکنم، میره میاد میگه باید گچکاریش کنی، برمیگرد ماهی 1 مرتبه. 7 ماه بنده رو اسیر کردن و دیگه جون به لبم رسیده، دیگه نمیدونم باید چه کار بکنم. آقای شهردار جواب شما رو خواهند داد. از جناب آقای شهردار خواهش میکنم، ما واقعا نمیتونیم با ایشون تماس بگیریم، ازشون استعداد داریم، یه محبتی بفرمایید، کمکی به ما بکنن. بله. من خیلی متاسفم که یک همچین مسئله پیش آمده است برای ایشون و ترتیبی خواهیم داد که اینهایی که پایان کار میخوان خیلی فوری بهشون داده بشه. یک برنامه ریزی هم روی این مسئله شده است و من فکر میکنم که توی هفته آینده اگر ایشون مراجعه بکنن کارشون تمام میشه. اگر تمام نشد به تلفن 820 400 تلفن کنن، من خودم کارشونه رسیدگی میکنم و تمام. حالا که راجع به تلفن صحبت شد، مثل که در برنامه اولم تلفن‌های فرموده بودین اگر کسی اشکالی داشته باشه احیانا مثل که تلفن‌های تعدادش بیشتر بود. این البته تلفن دفتر خودتون هستش. بله. الان یک تعدادی از مشکلات رو با جناب سپهر در تماس هستند که سوالاتی اگر دارن حل میکنن و روابط عمومی
یک مقداری هم اگر راجع به مسائل شهری، نظافت و غیره اشکال داشته باشم با آقای لسانی که تلفن هر دوشون من الان میگیرم بعد آخر برنامه اعلام خواهیم کرد. خواهش میکنم. مثل این که بازم میگن واحد سیار آماده از سوال دیگه مطرح میشه. خواهش میکنم. اجازه بدید تا اون مطرح بکنه من یک کلمه اجازه بدید مطرح. حتما آقای شهردار خیلی هواخواه دارن یا خیلی سوال مردم در مورد شهرداری زیاده. آقا سوالتون رو آقای شهردار خیلی ممنون از اینکه لطف میکنید به سوالات جواب میدید. عرضم به حضورتون که الان تابستون هستش، این کوچه ما یه ترافیکی داره. دوست دارم روی این نقشه قشنگ توجه بکنید. شاید من کشیدم بتونم حرف کمتری زده باشم. ماشینا از توی عارف و شهباز میندازن میونبر، میان از این کوچه ایلخانی میان تو کوچه ما، از اینجا میان تو کوچه تاجیک که یه کوچه کوچولویی هستش، خودشونو میرسونن به میدون کلونتری که اینجا بندازن برن توی ژاله و یا نیرو هوایی. بعد الان تابستون ما در عرض تابستون نمیتونیم این پنجره رو از زور گرد و خاک این ماشینا باز کنیم. مضافه اینکه اسفالت کوچه رو از بین بردن که اسفالت ما خودمون با پول خودمون، با پول اهالی محل این اسفالت رو ما خودمون انجام دادیم. من از آقای شهردار میخوام، چون مراجعه کردیم به منطقه 6 اجازه ندادن که ما این کوچه تاجیک رو ببندیم. یه میله اگر ما اونجا بذاریم، چون عرض اون کوچه 4 متر بیشتر نیست، یه میله اگر بذاریم ترافیک اینجا بند میان. مزاحمه که بچه‌ای که توی کوچه بازی میکنه از پشت ماشینای پارک شده میپرن بیرون، تصادف میکنن. اینو خواهش میکنیم لطفی بکنیم. خیلی متشکرم. بله عرض کنم که در مورد این علائم، اولا میدونن این علائم یک سازمانی وجود داره، سازمان ترافیک مسیرها رو مطالعه میکنه و بعد اجازه میده جای علامتی ورود ممنوع یا غیره یا یک طرف زده بشه یا خیر. البته الان یک مقداری علائمی که اشتباه هست یا به همین گونه مسائل توجه نشده است داریم. از این جهت سازمان ترافیک آمده شهر به 8 ناحیه تقسیم کرده و جهت ترافیک، جهت حرکت مردم رو کاملا مشخص کرده که به چه صورت هست. که با توجه به این جهات حرکت و میزان ترافیکی که در مناطق هست، فقط یک ناحیه جنوبی اون باقی مونده که به طوری که به من وعده دادن تا آخر خرداد این تمام این مسئله تمام میشه، آمارگیریشون و این جهات حرکت براشون مشخص میشه و با توجه به اون جهات حرکت مسیرهای حرکت ماشین ها و علائم و مشخصاتی که باید به کار برده بشه این رو چکار خواهند کرد؟ مشخص خواهند کرد. من خواهش خواهم کرد که در این موردی هم که ایشون تذکر دادن که واقعا بعضی کوچه ها خیلی باریک هست و وقتی که ترافیک فوق‌العاده در اونجا بیفته باعث ناراحتی خواهد بود، در این موارد هم توجه کنن. البته با توجه به این که مسئله حل حرکت ماشین ها در تقدم بیشتری خواهد بود راجع به این مطلب. قبل از اینکه به تلفن جواب بدیم، دوست بسیار عزیزم علی حسینی نامه ای رو مثل که رسیده بود به این برنامه که برای من آوردش. در اینجا من میبینم فتوکپی نامه است که نوشتن به پیشگاه مبارک اولیا حضرت فرای پهلوی شهبانوی محبوب ایران که نوشتن ساکنین حصار بوعلی نیاوران که سالیان متمادی با مباهات و افتخار در همجواری و در پرتو عنایات ذات اقدس شاهانه امرار معاش می‌نماییم، به لحاظ مشکلاتی که توسط شهرداری پایتخت برای ما فراهم شده است، خاطر اولیا حضرت عزیز را به عرایض زیرین معطوف داشته و استدعای بذل توجه و عنایت عاجل را می‌نماییم. که اینجا ذکر کردم اخیراً اداره املاک شهرداری پایتخت به کلیه امضا کنندگان زیر ابلاغ نموده است که به موجب مصوبه شماره 4409 مورخ 29/12/36 انجمن شهر پایتخت و در اجرای قانون نوسازی و عمران شهری در نظر دارد که با انشاب از خیابان میهمان دوست خیابان 16 متری جدیدی را تا اتصال به 16 متری جنوب ساختمان دفتر مخصوص اولیا حضرت احداث و مورد استفاده قرار داد.
از آنجا که با احداث خیابان 16 متری مورد نظر منازل بیشماری که در مسیر اجرای طرح قرار گرفته است تخریب و معدوم خواهد شد، لحاظا تصدیق خواهید فرمود که از این رهگذر بسیاری از اهالی ناحیه مذکور که فقط مالک خانه کوچکی میباشند بی خانمان گردیده و برای همیشه از هستی ساقط خواهند شد، که البته اصل نامه در تاریخ 19/2/2537 شماره دفتر شهرداری تهران 3721. اجازه بدید در این مورد من کمی توضیح بیشتر بدم. ملاحظه کنید شهر تهران در محدوده خدمات شهریش اگر راجع به اون صحبت بکنیم، میدونید 212 کیلومتر مربع وسعت داریم. از این 212 کیلومتر مربع 30 کیلومترش زیر پوشش خیابان هاست، خیابان های شهر. یعنی در حدود 14.5% خیابان ها گرفتیم، در حالی که در شهرهای بزرگ دنیا هر جور که بگیریم، شهرهایی که روی اصول صحیح ساخته شده، این رقم یعنی نسبت خیابان ها به وسعت شهر بین 30 تا 35%. یعنی خیابان های ما از حد نصف هم پایین تر است. خاطرتون هست که انجمن خوبرانان وقتی که تشکیل شد، یک کسی نوشته بود که درست، اما خوبرانان در کجا برانن؟ حرفشون صحیحه، سطح عبور واقعا کمی. این است که برای اینکه ترافیک شهر اصلاح بشه، یکی از کارهای واجب این است که سطح خیابون‌ها افزایش پیدا بکنه. و برنامه‌ای که در جلسه قبل برزتون رسوندم که برای شهر پیش بینی شده است، ما در حدود 206 کیلومتر طول، تقریباً عرض متوسط 50 متر که میشه 10 میلیون متر، یعنی 1/3 اون چه خیابون داریم ما در شهر لازمه که باز بکنیم. و تازه اگر این رقم را اضافه بکنیم میشه 40 میلیون متر. 40 میلیون متر به 200 میلیون متر میدونید یک رقمی است در حدود 20%. و بنابراین این کار لازمه. یک خیابان‌هایی هم هست که بنبست شده است، اینها حتما باید باز باشه. یک خیابون‌هایی هست عریض نیست، کم عرضه. این خیابون مهمان دوست از خیابان نیاوران منشعب میشه، میاد به طرف فرمانی تقریبا. این واقعا ارزش کمی، چاره نیست به جز این که این خیابان رو ارزش اضافه بکنن. این هم جز اون هاست. ما هیچ مایل نیستیم واقعا منزل کسی را خراب بکنیم، زمین کسی را بندازیم توی طرح، ولی یک کاری است که اجبار است. اگر نکنیم چه بکنیم؟ همه از ترافیک مینالن و اگر این کار این برنامه اجرا نشه، راه حلی وجود نداره که بتونیم واقعا ترافیک شهر اصلاح بکنیم. اما یک مطلب هست. اون مطلب این است که باز در همین هفته شاهنشاه هم یک امریه صادر کردن به اینکه شهرداری، که هنوز دست من نرسیده ولی اطلاع پیدا کردم، که شهرداری محل‌هایی رو که میخره طوری باشه که اگر از کسی میخره تقریبا این بتونه در جای دیگه این محل رو تهیه بکنه. و من در مرحله اول تناسب مرغوبیت محیطی که هست به اون صورت واقعش، یعنی منظور این است که به قیمت اصلی بخره، پولش هم نقد تقریبا قیمت بازار بده. و در همون موقعی هم که این طرح من به عرضشون میرسوندم، گفتم که اگر ما بخوایم این طرح اجرا بکنیم، همینطور که الان ملاحظه کردید، 10 میلیون متر زمین و ساختمان میفته توی این خیابان ها. بله. و این اگر ما بخوایم از مردم زمینشون بگیریم جایی بهشون ندیم، یا ساختمانشون بگیریم جایی بهشون ندیم، این کار صحیح نیست و باعث ناراحتی مردم میشه و اجرای طرح مشکل میکنه، چون ما نمیخوایم که مردم ناراضی بکنیم. بنابراین همون موقع من اجازه خواستم که ما یک مناطقی در تهران، در غرب تهران، شرق تهران، جنوب تهران بگیریم و این شهرسازی بکنیم. هر کس که زمین داره به جای زمینش زمین بدیم، هر کس ساختمان داره زمین میخواد زمین بدیم، فرصت بهش بدیم که پولش هم نقد بدیم، فرصت بدیم بسازیم. از این جهت برای اجرای این برنامه من خواستم که وامی از بانک
بگیریم که امریه صادر فرمودن به بانک مرکزی و اونها با ما در مذاکره هستند و آخرین مذاکراتمون پایان پیدا کرده و گزارش الان فرستادن به شورای اقتصاد. بنابراین بالاجبار یک وقتی برای حل مسائل عمومی لازم است که خانه یک عده خراب بشه، از جمله اینهایی که در این مسیر هستند، ولی من فکر میکنم که مشکلات زیادی براشون شهرداری ایجاد نکنه، برای که ما میخوایم با مردم در یک جهت باشیم، هیچ وقت نمیخوایم که مقابل اونها قرار بگیریم. بله تشکر میکنم. الو، عذر میخوام که معطل شدین شما اینجا. گوشی خدمتتون. خواهش میکنم. بله قربان. سلام عرض میکنم. سلام علیکم قربان. خواهش میکنم. چون اوینی هستم و زادگاه من اوین هست، به خاطر همشهریام از شما تقاضا دارم که از بلا تکلیفی خارج از محدوده نجات پیدا کنم. و اگر چنانچه مقدور نیست، من باغچه‌ای دارم که حریم پارکوی روبروی لونا پارک جنب مدرسه فاضل همدانی است که 489 متر و عرصه و اعیانش هم از سازمان مسکن خریداری کردم. برق و تلفن هم داره و هر وقت میرم مراجعه میکنم به شهرداری شمران که اجازه ساختمان بدم. یک اتاق قدیمی و دیوار هم داره، اجازه به من نمیدن، میفهمن که باید بری تهران جواز بگیری و هر جا هم میخوام وام بگیرم نمیدن. خواهش میکنم من رو از این سرگردانی نجات بدید شما. بله خواهش میکنم. قربون، این منطقه اوین همینطور که میدونید خارج از منطقه محدوده سمت غربه و الان روش ما هیچ گونه کاری نمیتونیم انجام بدیم. من حق میدم به این خانم که خب زمینی در اونجا داره، دلش میخواد بسازه، ولی ایشون هم باید حق بدن به ما که ما هم قانون رو اجرا بکنیم. شهردار منطقه 10 وقتی قانون بهش اجازه نمیده که در اونجا پروانه ساختمان بده، چگونه ممکن است که اون این کار رو بکنه یا با اجازه من این کار رو بکنه؟ ولی مطمئناً منطقه غرب هم روش بررسی خواهد شد و انشالله اجازه بدین آخرین سوال رو باز هم با واحد سیار مطرح بکنیم. یک 2 دقیقه هم بعد به بنده وقت بدید که من میکنم. یک صحبتی رو خواهش میکنم. پس واحد سیار آقای منتصری. جنوب شرق تهران که آزاد کردن 1 سال پیش، من همون شهریور پارسال رفتم تقاضا دادم و به من گفتن 11 مهر مراجعه کنین جوازتون حاضره. من از پارسال تا مرتب میرم اون شهرداری ناحیه 6، هی امروز میکنم فردا میکنم. تازه دفعه پیش تقریبا 1 هفته پیش هم که رفتم گفتن که اصلا دیگه همچی چیزی نیستش، در حالی که از من فتوکپی سند گرفتن، نمیدونم رونوشت شناسنامه اینا. با 2-3 روز رفتیم تو پارک صف کشیدیم، از صبح زود وایسادیم که این جوازو بدن. اگر اشکالی داشته باشه آقای شهردار جواب شما رو خواهند داد. خیلی خیلی ممنون. فقط خودشون آزاد کردن جنوب شرقو که هاشم آباد مشیریه تو روزنامه نوشتن، اعلان کردن و اینا، اما هنوز ما 1 سال سرگردون. خیلی ممنون. بله خواهش میکنم. قربان اجازه بدین چون این مطلب خصوصی است بعد بهش رسیدگی بکنیم ببینیم چی است. جواب ایشون جوابشون از کجا بگیرم؟ بنده الان نمیدونم که این مطلبی که ایشون میگن به چه دلیل هست. ممکنه تو طرح باشه به این دلیل بکنم. بعد به آقای علی آبادی مراجعه کنن جوابشون رو بگیرن. اجازه بدید که من در راجع به وقت در اختیار شماست. 2 مطلب عرض بکنم. یکی در همین روزنامه من دیدم که نوشته شده، روزنامه کیهان منظور، بله، که امانی اعتبارش 86 میلیون تومانه و از این اعتبار 86 میلیون تومان 20 میلیون تومان اسفالت میکنه، بقیهش خرج هزینه‌های اداری و جشن و نمیدونم چراغونی و تشریفات و سرویس ماشین ها میکنه. من خدمتون اولا این عرض بکنم ببینید که چقدر اختلافی. 86 میلیون تومان درست اعتبارشه، تمام این هزینه هایی که ایشون ذکر کردن همش مجموع در سال گذشته 3 میلیون تومان بوده است و تمام برای جشن و چراغونی و عرض کنم که تشریفات و عیدشون هم
15,500 تومان بودیم. این است که واقعا اینطور مطالب یک قدری همکاران من به خصوص اینایی که میدونین درست هم هستن، فعال هستن، مثلا آقای ناظمی، این واقعا افسرده میکنه. این است که خواهش میخوام بکنم در این گونه مواقع یک قدری دقت بکنن که اعداد ارقام ناصحیح نباشه. یا در مورد شرکت واحد نوشتن 180 تا اتوبوس گم شدیم. یه خبر خوبی هم که میخوام خدمتتون بدم، مسئله این است که چون سوالی نشد من این عنوان بکنم، همیشه با هر کس صحبت میکنیم راجع به 2 تا میدونید وسیله نقلیه عمومی شهر واقعا بایستی کامل باشه تا اینکه مشکل ترافیک تا یک حدی هم یعنی پایه اصلیش اینه. ما اتوبوس نو خریدیم که اینجا هم نوشته بود 840 دستگاه خریدیم. خیلی عذر میخوام جناب شهرستانی، فقط 1 دقیقه دیگه وقت داریم. بله. و مسئله مهم مسئله متروه که هر وقت با یک کسی صحبت میشه میگه بچهای ما هم نخواهند دید. بله. از مترو خبری نخواهد بود. من خدمتشون میخوام عرض بکنم که مترو خط 1 ما به مناقصه گذاشتیم به طور کامل. خط 2 ما در همین اواخر مرداد تیر به مناقصه خواهیم گذاشت، یعنی 2 تا خط و تمام تجهیزات متحرک و ساکنش مثل ریل، ترن، عرض کنم علائم، ارتباطات، عرض کنم که وسایل برقیش، موتورهای اضطراریش، همه اینها رو در امسال مشخص میکنیم و امسال به مناقصه گذاشته میشه. بنابراین آنچه محرز است این برنامه ما 2 خطمون در سال 41 و 4 خط مترو که تقریباً بیشتر شهر میپوشونه در سال 43 خاتمه پیدا خواهد کرد. و این مسئله رو خواستم خدمت همه شهریان عزیز عرض کردم. بله تشکر میکنم. فقط من تلفن‌ها رو اعلام میکنم 83 7000 و 82 18 36 مال مشاور آقای شهردار، 82 77 42 تلفن روابط عمومی، 62 91 82 و 62 94 12 مدیر کل خدمات شهری هستن. بله. یک مطلب کوتاه هم میخوام بگم، این چراغ‌های راهنمایی هم که گفتن برندش تقریبا 2 نفر اولش تعیین شد، زیمنس و فیلیپس هستن و 400 میلیون تومان نیست، 40 میلیون تومان. که اینو تشکر میکنم. امیدوارم دفعه دوم که تشریف آوردین دفعه سومی هم خیلی زود برسه. با تشکر از همکارانم نفیسی فر، آقای شیخی، آقای منتصری، آقای هلالی و به ویژه از همکاری آقای علی نژاد خیلی من تشکر میکنم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.